اینم دوستان عزیز درشتترین گلای حسرت که فنده که گذاشتم. عظمتشونو ببینید چقدر لطیف و زیبان. خیلی شبیه به گلای زعفرونن ولی نوید بخش پاییزن. دازور ترنینگ. دوستان درود، دوستان کانال دازور ترنینگ، کانال فوق حرفه‌ای دازور ترنینگ. خدمت دوستان عزیزمون هستیم در یک منطقه بازم باستانی، نه باستانی، فوق العاده باستانی. دوستان عزیزم، دازور علی هستم خدمتتون. امیدوارم روزی پر از انرژی مثبت طی کرده باشید و هر روز موفقیت پشت موفقیت. دوستان عزیز، هر پارت جدید یک فصل جدید، یک برگ جدید و یک تکنیک های دنیای تکنیک های جدید سیستم دازینگ. دوستان عزیز، خواهشی که همین اول کار ازتون دارم و امیدوارم همراهیم کنید و این مطلب رو اصلا یعنی حک کنید تو ذهنتون، اینه که دوستان عزیز سعی کنید دازینگی که به دستتون میگیرید جزی از اصلا بدنتون باشه. کی احساس میکنه؟ کدوم یکیت احساس میکنید وزن یک حلقه انگشتر یا یک حالا حلقه زنجیری که به گردنتونه، چه کسی حس میکنه وزن اینو؟ شما باید طوری با دازینگ برخورد کنید که اصلا هیچ حسی نداشته باشید عزیزان من. یعنی نه حسی رو وزنش مثلا احساس کنید چیزی تو دستت، همونی که گفتم، مثل یک حلقه ای که به انگشتتون کردین، حالا یا طلا یا نقره و همیشه باهاتونه و نمیدونین وزنش، که شاید بعد از یه مدت نگاهی بهش بندازید متوجه بشی انگشتری تو دستت. پس دوستان عزیز، تحت هیچ شرایطی نذارید وزن دازینگ و چیزهایی که تو ذهن شما هست بر شما غالب بشه و مسیر بسیار پیچیده دازینگ رو به ناکجا آباد ببره. دوستان عزیز، در ابتدای عرایزم ببین دستگاه های بازاری مجموعه از پالس ها، صداها، مدارها و اینا هستن که شما را درگیر خودشون میکنن. دازینگ دنیای پیچیده است که هر ثانیهش، هر دقیقهش و هر روزش برنامه داره، فرمول داره. یعنی محدود نیست، تمام سیستم ها محدودن به 4 تا بوق، 4 تا پالس، 4 تا مداری توش چیکار کنید؟ نه دوست عزیزم، حتی کار کردن با دازینگی که این همه قدرت داره، این زمینایی که شما اینجا مشاهده میکنید اینا همه باستانیه. اینا مردم به صورت تصادفی جنس پیدا میکنن. سکه های دورهای مختلف، سکه هخامنش درک پیدا شده به صورت تصادفی، سلوکی پیدا شده اسکندر مقدونی، نقره دراخما، حتی تترا دراخما هم اینجا بوده، ساسانی، اشکانی. یعنی چی بگم؟ دنیای ناشناخته به خاطر وجود منابع آبی زیاد، شکارگاه های زیاد، زمین های قابل کشت کشاورزی که خیلی مهم بوده در ایجاد تمدن های باستان. دوستان عزیز، اینجا اومدیم که حس حال باستان بهتون دست بده. دوستان عزیز، وارد مبحثمون میشیم. امروز مباحث بسیار بسیار مهمی داریم. بعضی موقع هم یک اشاره به یک فرمول میلیون دلاری میکنیم که در آینده نزدیک میخوام یک فرمول میلیارد دلاری ها بهتون در زمینه دازینگ ارائه بدم. فرمول میلیارد دلاری در پارتای بعدی خدمت شما ارائه میشه، ولی امروز تکنیکایی بهتون بگم که خودش سراپا لذت و انرژی هستش و دید باز نسبت به منطق. دوستان، همینطوری که اجازه بدید من این کیف حمل دازینگ رو زمین بذارم، همینطوری که دوستان مشاهده میکنید ما الان مسلط بر یک صحرای بسیار بزرگ، دشت‌های کشاورزی زیادی هستش. حالا همین جایی که ما وایسادیم یک قلعه است، آثار به جای مانده از قلعه همین زیر پامون هست. کاملا یه دقیقه ما تو بلندی وایسادیم. دلیلی که اومدیم اینجا اینه که یک مبحث خیلی کلیدی است که من اینجا باید به شما دوستان عرض کنم.
به چه دلیل امروز ما اومدیم اینجا و با اختلاف ارتفاع با شما کار داریم. دوستان عزیز، بحث اختلاف ارتفاع تو زمینه دازینگ یک مبحث بسیار بسیار مهم و پیچیده و با تکنیک های البته روان و همچنین کارآمد در امر بازدهی که به شما چیزی تحویل بده، چطوری قرار بگیری در چنین دشت و محیطی و چطوری به بهترین بهره برداری ممکن دوست عزیز من همراهان گلم برسید. دشت هایی که همینطوری مشاهده میکنین ممکنه شما در یک دشت به صورت یک فرش باشه، یک دست باشه. شما سعی کنید بلندترین نقطه‌ای که در این دشت سراغ دارین رو پیدا کنید. مثل ما همینطور که میبینید الان اختلاف ارتفاع داریم با زمین بغل، زمینهای اطراف. ما رو ارتفاع خود اینجا هم یک قلعه‌ای و حتی خاک سوختش هم مشخصه که نوع خاک با خاک زمینهای کشاورزی کاملا متفاوت. دنیایی از بلورهای آبگینه، شیشه‌های عجیب و دنیایی چی بگم. دوستان عزیز، وقتی در چنین جاهایی قرار میگیرید این اختلاف ارتفاع، این اختلاف چند متری به نظر نمیاد، شاید 4 متر 5 متر 3 متر بیشتر باشه از محیط اطراف. این باعث میشه که شما قدرت و سرعت بیشتری رو هیته دازینگ داشته باشید و دستگاه با سرعت بهتر مکانها را یک به یک به شما ارائه بده، چه در دوردست چه در فاصله 1 کیلومتر. الان ما رودخونمون خیلی پایینه. من اینجا دارم نگاه میکنم یه تراکتور داره نزدیک لب رودخونه اونجا داره شخ میزنه. حدوداً اونجا رودخونه دائم هستش. بسیار بسیار این منطقه باستانه، ولی ما بس قرار گرفتن در زمان مناسب و در مکان مناسب شما باید باشید تا قطعاً برنده بشید. دوستان عزیز، الکی نیستش که میگن عزیز دلم در زمان مناسب در مکان مناسب باش تا برنده بشی تحت هر شرایطی، در هر بازی و در هر کاری. دوستان اینجا که ما آنتن بزنیم مسلط هستیم بر کل دشت های زیر دست، علیرغم اینکه ما 3 متر ارتفاع داریم، ولی این خودش خیلی فرمولیه که شاید اصلا به ذهن کسی خطور نکنه. دوست من شوخی بردار نیست. موفقیت ما حاصل سالها زجر ماست، حاصل 30 سال آزمون خطا و سرما گرمای شدید. نمیشه گفت چه سرماهای که اصلا استخون آدم رو میترکون، ولی ما دووم آوردیم و به این حد دازینگ رسیدیم که اصلا تو سطح جهان هیچ کس نیست که بتونه دازینگ یا در حد ما ارائه بده خدمت دوستان و باعث افتخارم است، چون دوستان کانال بسیار مردمان متمدنی، دوستان متمدنی هستن. یک چیزی هم خواستم اشاره کنم، خیلی خوشحالم نزدیک 95% دوستان چه ردیابای خوبی هستن، چقدر دقیق میزنن، چه تعداد زیادیش نقطه زنای خوبی هستن، چه تعداد زیادیش در ارتباطیم تنگاتنگ و چه پارت میفرستن چه تماس مستقیم. میبینی که به چه نتایجی دست یافتن. یعنی وجداناً من چقدر خوشحال میشم وقتی میبینم طرف موفق شده تو عمق مثلا یک عمق بسیار پایین، حالا اصلا پایین هم نه، یه سکه رو تونسته از 2 متری در بیاره. این خودش کلی انرژی به من میده. دوستان خواهش میکنم پارتا را با دقت برید جلو و قدرتمند به هدف برسید. دوستان عزیز، در ادامه خدمتتون عرض کنم نحوه آنتنگیری ها که اینجا خدمتتون گفتم. اول از هر چیز که تمیزی دستگاه به شدت بحث مهمی هستش. یعنی دست من الان من اینا رو بدم به دوست فیلم بردارمون در حد 3 ثانیه اینا رو بگیره و به من پس بده، همین کافیه که اینا دچار اشتباه محاسباتی بشن. پس دوستان کم نگیرید. یه خواهش دیگه هم دارم، پای برهنه روی نقطه آقا فراموش نشه. دوست من فیلم میفرسته رو نقطه است، میبینی کلفتی کفشش 10 سانت. عزیز دلم شما که نقطه رو زحمت کشیدی ردیاب زدی پیدا کردی، الان کفشات دیگه در بیاد نقطه زنی تا انجام. دوستان عزیز، نکته کلیدی که امروزم باید بهتون عرض کنم، چنانچه شما در یک حدی بودید نقطه رو لوکیشن پیدا کردید و خواستید سرعت عملتون بره بالاتر، دوستان 4 عدد، ببین دوستان عزیزان اینا آنتنای من هستن که میذارم زمین با خود پایه. شما از فروشگاه شهرتون هر جا که هست اینا دیگه
4 تا میله ارت جداگونه، منای کابلا اونا مال کاب جداست. 4 میله ارت 60 70 سانتی تهیه میکنید، ببین ابعادش چقدره. حالا اگر من خود این آنتن رو بذارم در کنارش 65 سانته، ولی خب میبینیم این حدودا یک 5 سانتی بیشتر، پس این 70 سانته. 4 میله 70 سانتی، اینا تکنیک های میلیون دلاریه تا تکنیک های میلیارد دلاری. دوست عزیز من، وقتی بهت گفتم پایه‌ها چیکار کن، بعد اصلا شوکه میشی. چطوری هدف اصلا از دور منهدمش کنی. 4 تا، ببین دوست من، 1 2 3 4 جهت اصلی، شمال جنوب شرق غرب. این 4 تا آنتن تهیه کنید، همیشه با خودتون داشته باشید برای نقطه زنی. چرا من اینو الان عرض کردم خدمتتون؟ به دلیل پیشرفت ما طی 70 و 80 پارتی که خدمتتون ارائه دادیم، الان دیگه 100% مباحث برمیخوره به بحث نقطه زنی. دوستان تو ردیابی دارن فعالیت، الان دیگه باید کمکشون کنیم تو نقطه زنی دقیق باشه. حالا ما میریم پایین در زمینی که پایین دستمون است. اینجا آموزشی بود که من گفتم چطوری آنتن بزنید، به خاطر بلندی هستش، همه جا رو تحت پوشش خودش قرار میده، راحت‌تر میگیرید، راحت‌تر هم ردیابی ها میتونید در نظر بگیرید، هم بین فاصله های آنتن مسلط هستید که نقطتون کجا هستش. با محاسبه ریاضی، علم ریاضی در دازینگ حرف اول میزنه. بذار اینو دوستان اول بهتون بگم، علم ریاضی، علم محاسبات در دازینگ حرف اول میزنه. اینو داشته باشین دوستان عزیز. میریم پایین، دوستان با ما همراه باشید در ادامه، از آن در ادامه با ما باشه. همینطور که میبینید منطقه باستانی شدید است. دوستان اینجا رو دقت کن، اصلا ببین چی، یک تیکه جا ببین چقدر مگه ما فاصله داریم. اصلا شما بگید طول نیمه در نیمه، ببین چقدر آثار ریخته است. یک دسته کوزه اینجا داریم، ببین یک دسته کوزه اینجا هستش، یک تیکه سفال عجیب تر اینجا هستش، یک تیکه سفال که با این فرق میکنیم. ولی جالبتر ببین در یک فضای نیم متر مربعی، شاید کمتر 30 سانتی مربعی، چندین آثار اینجا ریخته است. ببین این آثار سنگی ها، ببین دوست من، حالا این شیارا اینجا جهت تیز کردن شمشیری چیزی به کار برده می شده. ببین یه تیکه شما الان اینجا داریم. من وقتی میارم تو میخوام حس بتون دست، میخوام خودتون رو درون دنیای باستان ببین. فکر کنید تو آکروپولیس یونان، یا تو روم باستان، یا تو تخت جمشید تو ایران که دیگه همش چیزه، یا تو ایرانیم یا تو یونانیم یا تو ایتالیا. در این حد بهتون بگم، من این حس میخوام بدوزم. الان این سنگ ببین چقدر این سنگ راحت میشه فهمید که جهت، چون شیار روش هست، جهت تیز کردن حالا شمشیرهای جنگی چیز اینجا کاربرد داشته، چون مشخصه بزرگ بوده شکسته. چقدر جالب، این سنگی بوده که جهت تیز کردن ابزارالات جنگی استفاده می‌کنن. ببین ما سر جاش میذاریم، تکونش هم نمیدیم، اصلا میذاریم تو طبیعت بمونه تا دیگران بیان لذتشو ببرن که با چه ایرانی ما مواجهیم و درون این امپراتوری پارس پرشین چه قدرتی ما داشتیم و کی هستیم. اصالت ما همه چی به ما میگه، تاریخ ما میگه ما کی هستیم. ما افتخار میکنیم به چنین امپراتوری بزرگی. حالا ما امپراتوری زیادی نبودن، امپراتوری ایران بود، یونان بود و روم باستان همین ایتالیا. خب دوستان با ما باشید، در ادامه بریم پایین. ببین در 30-40 سانت مربع جا چه آثاری آدم میبینه، اصلا آدم خودش لذت میبره. خب دوستان اومدیم پایین تر، همینطور که میبینید ما این شیبی که گفتیم اومدیم پایین که اینجا خدمت دوستان تکنیک ها را اجرا کنیم. خب دوستان ما اینجا یک توضیح بسیار بسیار مهم بدیم و شروع کنیم. دوستان عزیز خدمت شما که عارض باشم، ما فرض کن اینجا بحث آموزش دوستان، تمام نکات ها بگیرید. من اول 4 تا ببین نوع خود رنگ آنتنا چقدر متفاوته. ببین اصلا توی فیلم مشخصه، ببین آنتن ساخت آلمان، آنتنایی که من میگم خاطر کارهای ارت استفاده کنید. حالا کیفیت بس که کیفیتی میخوام همه چی در جریان باشه اساسا. الان شما اینجا رو هم دقت کنید، میبینید که ما همین شیبی که تا اینجا بشینیم قشنگ مشخصه
آسمون به این زیبایی. این هم قلعه است، آثار به جای مونده از قلعه بسیار بسیار بزرگی هست که ما در اون جا که وایسیم دستگاه بزنیم بیشترین حجم زمین ها زیر نظر. ببین همینجا همین یه تیکه دوست از این یک سفال رنگی هستش، ببین سفال لعابدار آبی، ببینیش با نوک آنتن. و جالب این که همینجا بغل یه سفال دیگه قرمز، یعنی اصلا هر 20 سانتی شما مشاهده میکنید علائم و چیزای باستان. دوستان عزیز ما الان شروع میکنیم. حالا شما چه خوراکتون طلا باشه چه خوراکتون نقره، ما رو نقره داریم آموزش میدیم، شما فکر کنید طلا هم داریم میزنیم، ولی شما اول طلا، دوم طلا، 3 نقره، 4 و 5 هم که مفرق 7 جوش. حالا 7 جوش احتیاج نیست بهش خوراک بدین، چون 7 جوش 13% طلا 13% نقره در بافتش هست. چه شما خوراک طلا بدید 7 جوش رو شکار میکنه، خوراک نقره هم بدید 7 جوش رو شکار میکنه. دوستان در خدمتتون هستیم و من میخوام اینجا دیگه تکنیکا رو شروع کنم که کاربرد این 4 تا آنتن امروز به شما اساسی بگم در نقطه یابی و حذف خیلی از پارازیتایی که ذهنتون رو درگیر میکنه، چطور اینا رو حذف کنید. خب من آنتنا رو بذارم بغل کیف. خب دوستان ما فرض کن ما الان آنتن گذاری میکنیم. گفتم بازم تکرار میکنم تمیزی دستگاهتون حرف اول میزنه. فقط دوستان دوباره گفتم یک تکان اول بسیار مهم هستش که احساس کنید درون پایه استکاکی وجود نداره. خب دوستان حالا ما خدمت دوستان عرض کنم بی دلیل که نیومدیم اینجا. ما الان فرض بفرمایید ما یه نقطه، حالا من میخوام واقعا با دقت بزنم بدون هیچ تعارفی. ببین دوست من ما یه سنسی انجام میدیم، حتی اگه دستگاهتون هم با پایه و آنتن چند ثانیه روی خود زمین باشه اشکالی نداره. خب ما میایم بالا، من این منطقه رو میگیرم. ببین دوستان سرعت واگرا خیلی آروم ملایم. خب ولی میخوام یه چیزی بهتون بگم. یه نقطه الان اینا میخوام اینجا واقعا واقعیت امر را خدمت دوستان، ما رو خلوص نیت داریم حرکت میکنیم. شما با توجه به در آنتن من رو به غروب آفتابم، ما در این غروب زیبای پاییزی داریم فیلمو میگیریم. ببین دوست من، ببین سرعت واکنش دستگاه رو داشته باش. میخوام یه چیز عجیبی بهت نشون بدم. ببین این برای من خیلی امیدوار کننده است. ببین یه نقطه به من داده تو قسمت غرب. حالا با توجه به دهنه یه چیز من متوجه میشم. ببین سرعت من بد نیست، من متوجه میشم چون فاصله نزدیک 15 سانته من متوجه میشم من در بالاخره 70-80 متری مکان هستم. اینجا منطقه بسیار مهمی هست که منم آموزشتون بدم دوستان. حالا ما همینجا یه آموزش شروع میکنیم تا بعد به جزئیات هم وارد بشیم. اگه شد اون نقطه هم بهتون نشون بدم که چطوری باید پیداش کنیم. ببین دوستان ما الان همین جایی که میبینید ما یه دستگاه بزنیم خیلی خوبه، همه جا هم پوشش میده، ولی همین چند متر اختلاف ارتفاعی که الان همین قلعه به وجود آورده این بهترین کمک به دازور میکنه که بیشتر مسلط باشه. هرچی بیشتر مسلط باشی قدرتت بهتره. دوستان عزیز اینجا الان ما فرض بکن ما میخوام یه علامت گذاری کنیم و خدمت شما عرض کنیم. ما با 4 تا سنگ اینجا رو علامت میذاریم که شما دقت کنید و ببینید ما چیکار داریم میکنیم. خب دوستان عزیز ما فرض بکن، ببین فرضیات اینجا و شما دقت، شما فرض کن من اولین نقطم اینجاست. ببین اولین نقطم این سنگ. خب من یه سنگ دیگه میذارم روش که شما دقت کنید دارم این مبحث امروزی چی هستش. خب شما فرض کنید من 2 متر اومدم جلوتر، 3 متر اومدم جلوتر و اینجا هم یه ضلع دیگه به من داد. درسته؟ الان ما 2 ضلع سازمون پیداست. خب حالا ضلع غربی و شرقی و شرق و غرب پیدا کردیم. حالا فرق ضلع شمال هم پیدا کردیم. 2 تا دیگه سنگ هم میذاریم جهت عمق شمال و کجا جنوب. میخوام در جریان این بحث امروز خیلی با دقت داشته باشید. شما فرض بفرمایید این محدوده کار ماست و اینجا را دستگاه به ما نشون داده و ما طبق محاسباتی که رسم کردیم، حالا فرض بذار من یه تیکه سفالم اینجا بردارم و با یه تیکه سفال قدیم بفرمایید. دوستان هر جا دست میکنین دنیای تمدن ایران لمس میکنه.
فرض کن من این خطا رو میخوام بکشم به هم. ببین دوست عزیزم، من این خط رو میکشم میاد اینجا، خیلی راحت، فرمولای ریاضی که به تو میگم. این خطم میکشم میاد اینجا، خب این خطم اینجا میکشم میاد و اینم رسم میکنم 4 ضلع. کار ما به دست آوردیم با این سفالی که اصلا دلم نمیاد بهش، اصلا همین که روی زمین کشیدمش باور بکن بی احترامیه. اینا رو باید رو چشم گذاشت. اینا دنیایی از اطلاعات و زندگی امروز ما مدیون این علمی بوده که این سفاله رو درست کرد. خب دوستان، با کمال احترام ما سفال سر جاش قرار بدیم. خب ما این لوکیشن کار ماست. خب شما دوست عزیز من، فرض کن این لوکیشن الان در آوردی. حالا این لوکیشن رو ببین دوست عزیز من، 1 2 2 در 1 و نیمه. حالا شما تو ذهن تصور کن 5 در 5، 4 در 4، 3 در 3، یا هر چیزی تو ذهنت تصور کن همون اندازه هستش. و شما اومدین اینجا لوکیشن هم به دست آوردین، منتها الان جهت خاک برداری یکم با خودتون دارین کلنجار میرین که خدایا من چیکار کنم، من چطوری از اینجا بردارم از اونجا بردارم، چون محدوده رو دیگه به شما داده، قفله رو به شما داده، شما باید استارت بدید. دوست عزیز من، شما بهترین راهی که انجام میدید، حالا اومدید زدید، عمق گیری هم کردید، عمقم به شما داد، لوکیشن هم همینطور که میبینید 4 گوش به شما داد. حالا فرض کن 5 برابر اینه یا 2 برابر اینه. خب شما چیکار میکنید دوست عزیز من؟ این نکته رو برای اولین بار میگم، تا 80 خورده پارت با لایوامون، البته 70 خورده پارت خدمتون بودیم، لایوار هم که اضافه کنیم خودش میشه 80 تا میزنه. خب دوست عزیز من، شما میایید بعد از اینکه اینجا رو آنتن زدی و گرفت و عمقا رو مشخص کردی، سازا رو دادی، خوراکتو برداشتی، سازا رو هم گرفتی، همه چیز اوکی بود، یه ریلکس خاصی بشینی ریلکس چی و یه رستی کنی و بلنشی، چیکار میکنی دوست من؟ میای آنتن ها رو بر میداری، دستگاه تا میذاری زمین. ببین دوست من، دستگاه تا میذاری بغل منطقه ای که باید کار کنی. ببین دوست عزیز من، این دستگاه تا میذاری اونجا، این 4 تا میلی ارت میبینی دوست من. این تکنیک خواهش میکنم حتما و حتما و حتما و حتما خیلی تکیه بش کنید. خیلی اصلا اولین باره که در سطح جهان 9 میلیارد بالاخره سکنه این کره خاکی هستن، اولین باری که یکی این آموزش داره تو سطح جهان. میدونم با افتخار در ایران خودمون، در امپراتوری ایران، و مطلب آموزشی چه برای دوستان ایران چه برای سراسری این کره خاک. خب چی کار میکنیم دوستان؟ ما میایم محاسبه میکنیم طول و عرض کارمونو، میبینیم مثلا 2 متر 2 متره، هر میله یا اینا تقسیم بر 4ش میکنیم. حالا این اگه 5 متر باشه شما تقسیم بر 4ش کنید، اگه 2 متر باشه تقسیم بر 4ش کنید، هر طوری بود تقسیم بر 4. از فاصله گوشه هایی که گوشه خود لوکیشن کارتونه 20 سانت 30 سانت اورتر میرید نگاه کن و 5 سانت خود این میله رو فرو میکنید تو خاک. متوجه شدی؟ اینو فرو میکنی تو خاک، اشتباه نشه. 5 سانت از میله 70 سانتیا. خب طول کارمون چقدره؟ 2 متره، میشه 4 تا 50 سانت. خب یکی 30 سانت هم ایوروار کار باید رد کنیم، میشه 2 و 60. 2 متر 60 سانت، یعنی همیشه 30 سانت از ابعاد کارتون بیشتر فاصله بگیرید تا 40 سانت. خب ما میایم الان میشه 2 متر و 60 سانت. 260 تقسیم بر 4 چقدر میشه؟ تقریبا 70 سانت، درسته؟ تقریبا حدود 70 سانت. خب بین میله اول، ببین دوست من، بین میله اول که از کنج لوکیشن کارتون 30-40 سانت عقب، 70 سانت میاین ایورتر، میله دوم رو فرو میکنید 5 سانت درون خاک، میاید و 70 سانت بعدی باز روی خط، ببین خطی گفتم موازی،
اینم فرو میکنید این 3 تا و آخریش هم رو لبه لوکیشن آخر 30 سانت 40 سانت آخر اینم فرو میکنید روی خود خاک. ببین دوست من، الان اگه دوست فیلم بردارمون واقعا حرفه‌ای هم دارن کار میکنن، ببین 1 2 3 4. خب ما 4 تا میله ارت مستقیم فرو کردیم در لبه، به اونم به صورت خطی. ببین دوستان خطی موازی ها، کج کوله نباشه، توی خط صاف. خب ما چی کار میکنیم؟ از خود لبه محلی که لوکیشن مونه و محلی که چیزا میله های ارت فرو کردیم، ببین دوستان بین 3 تا 5 متر، 1 متر، 2 متر، 3 متر، 4 متر، 5 متر، شما میتونی 5 گام، میتونی 3 گام عقب تر بری، ولی 5 متر دیگه عالیه. خب چی کار میکنی؟ 5 متر که از چیز فاصله گرفتی، هر 4 ارتی که روی زمین داری، من الان بهتره چون فاصله مون دوره یه پلاستیکی چیزی بیارم بزنم به این ارتا که شما متوجه، یا یه برگ کاغذ که شما از فاصله دور متوجه بشید. خب مهندس اجازه بده من یه تیکه کاغذ بیارم رو اینا مثل پرچم سوار کنم که دوستان بهتر متوجه بشن. دوستان ببینید ما مجبوریم برای اینکه تو دوربین بهتر دیده بشه یه کاغذ چیزی به آنتنای ارت بزنیم که شما دیدتون بهتر بشه. خب این یکیشه، اینم 2 تا. خب میایم اینجا، اینم 3 تا و اینم 4 تا. خب دوستان الان ما از پایین که دیگه فیلمم بگیریم قشنگ مشخص هستش که طریقه آنتن زدن ما 5 گام پشتر از این پرچما چطوری هستش. ببین دوست من، لوکیشن به دست اومده، کاملا همه چیز تحت اختیار هستش و همه چیزم داریم میبینیم. فقط دوستان خواهش میکنم این لوکیشن ها را با دقت خودتون دوباره ببینید. ما کاغذ زدیم که شما دوستان عزیز خیلی بهتر از دوست فیلم بردار، من خواهش میکنم اینجا بیاد نشسته بگیره یکی که قشنگ اینجا مشخص بشه مثلا ما لوکیشنمون چطوریه و منظور از خطی بودن یعنی چه. منظور از خطی بودن همین پرچماست که شما میره 4 تا میله ارت 5 سانت تا 10 سانت فرو میکنید و بقیهش پایین. دوستان در ادامه با ما باشید. دوستان عزیزم، همراهان عزیز، ببینید ما الان از هر 4 چیز، از 4 تا پرچمی که اینجا گذاشتیم، اینا روی مثلا هر کدومش بین خودشون 70 سانت فاصله، 2 3 و اینم 4 تا میلن، 4 تا میله ارتن، یکی بین 5 سانت تا 10 سانت هم فرو رفتن تو زمین. خب ما چیکار میکنیم؟ ما الان جهت این که اطلاعات بیشتری به دست بیاریم و بدونیم کجا رو باید بکنیم، ما اولین آنتنا مثلا سمت میله اول میگیریم. خب چون جزء لوکیشن مونه جواب میده، فوری جواب میده، میگه آقا این هستش. شما روبروی پرچم اول یک میله آنتن میزنید و سرعت واکنش آنتنا را تو ذهنت ثبت کن یا روی دفترچه فوری بشین بنویس: عالی، متوسط، رو به بالا، ضعیف. اینا در 3-4 حالت اینا رو یادداشت کن. خب ما اول اینجا روی پرچم اول اینجا مثلا دستگاه میزدیم. من الان اینجا دیگه آزمایشی جهت چیز، حالا فرض کن سرعت در حد متعادل و رو به بالا بود، این میاد تو ذهن ما. خب بسیار قوی گرفت. خب جا به جا میشیم، میایم رو به دومی، دقیقا رو به دومی. چون فاصله ای نداریم، به چه دلیل میگم نباید دور بشید؟ اگر فاصله رو دور کنی کلا دیگه محدوده میاد زیر آنتن زنی، ولی اینجا نزدیک به نقطه ای میشه نقطه رو هم تقسیم کنی. خب 3 متر هم عالیه. شما حتی میتونید دوست عزیزم تشریف بیار، ما میتونیم در 3 متری مثلا بزنیم. خب ما اینجا یکی مثلا زدیم سمت پرچم اولی و بازخورد رو محاسبه کرد. یکی هم میزنیم روی این پرچم، اینم
تو ذهنمون محاسبه دقیق میکنیم، یعنی دقیق محاسبه میکنیم، بعد میریم رو سومی میزنیم و بازم این سرعت رو محاسبه میکنیم، روی چهارمی هم میزنیم محاسبه دقیق. قطع به یقین و قطعا و نه 1% هزاران درصد. ببین دوستم 100% نه 1000%. روی یکی از این ارتایی که تو زمین قرار گرفته واکنش دستگاه سریعتره، یعنی سریعتر از 3-4 جای دیگه است قطعا. اونجا چی میشه دوستان؟ این میگن فرمول میلیون دلاری. من فرمولای میلیارد دلاری هم تو آستین دارم، ولی گام به گام جایی که شما بیشترین واکنش داشتید و ذهنتون مسلط بود و بیشترین واکنش داشتید، اونجاست که شما باید حرفه‌ای عمل کنی و باز 5 دقیقه 10 دقیقه استراحت میکنی. نتایج مرحله اول نوشتی، یادداشت کردی، تو دفترچه بغلت گذاشته است. 10 دقیقه حالا گفتم میخوای یه نخسیگاری دود کنی، میخوای یه پسته‌ای بخوری، میخوای یه آدامسی بجایی، میوه‌ای بخوری، یا یه چای قهوه‌ای، حالا هرچی، دوباره میای یه بار دیگه همین کار رو تکرار میکنی. تکرار که کردی، نتایج رو به دست آوردی و قطعی ترین جای لوکیشن تا بهت داد با کمک آنتن‌های ارتی که میبینی مثل پرچم همه رو علامت گذاری سفید کردیم، اونجا میشه محل استارت زدن کار شما. خب چرا این خیلی مهمه؟ خب دوست عزیز شما فکر کن این یک مقبره است، هستن این یک مقبره طولی هستش، دوستمون از اونجا بگیره خطی مشخصه. ببین شما فرض کن این یک مقبره 2.5 در 1.5، اصلا یک قبر تک قبر بزرگه. خب شما از کجا شروع کنید بهتر به نتیجه میرسید؟ شما یا باید این محدوده رو کلا خاک برداری کنید اگر از دانش کافی برخوردار نباشید، حتی اگر یک دازور حرفه‌ای باشید ولی اطلاعات کافی مهم روی هیته کار نداشته باشید، قطعا بین این محدوده رو شما باید خاک برداری کنید. ولی جایی که به شما داد، حالا اگر نقطه A بود، B، C، D، این 4 نقطه هر جا بود، اگر اینجا بود دیگه شما نیازی نیست برید اونجا، شما از همینجا شروع به برداشتن خاکا میکنید. عمقم خود تو دستتون هست، بازم عمقگیری همینجا انجام میدید، از اینجا میدید. اگر روی نقطه آ بود که اونجا، اگر روی نقطه ب بود خب شما از اینجا شروع کنید دیگه، خطای کار رو بیارید پایین تر. اگر رو نقطه سی بود همینطور، اگر رو نقطه دی بودم چه بهتر. خب شما هرچی نزدیکتر کنید فاصله هاتونو و با کمک میله های ارتی که در زمین فرو میبرید، ما حالا با شما کار داریم، ما قول دادیم شما رو ابر دازور کنیم، یک دازور فوق حرفی. شما وقتی اینجا بیشترین حجم آورده رو به شما داد، سرعت ها رو محاسبه کردید، دیدی بیشترین سرعت این کنجه، خب شما دیگه این لوکیشن رو داشته باش. شما بیا از 30 سانت پشتش شروع به خاک برداری کن، برو جلو، میبینی سر این جنازه خوابیده تمدن‌های پیش اینجاست و اجناسش نزدیک به سرشه، یا نزدیک به عقب قاره، عقب قبره، وسط قبره، یا جلوی قبر در پاهاش، یا در خروجی قبره که بعضی از قبرها رو یه تیکه میزنن، بعضیشو خروجیشون رو سنگچین میکردن. دوستان اینا رو کلا دقت کنید. پس مهمترین نکته این کار که پرچم گذاری میکنید، اونم با میله های 70 سانتی و 60 سانتی، حداقل 60 سانتی، حد اکثر 70 سانتی ارت، اینه که اینا از بازار میتونید تهیه کنید. اینا رو خودتون، شاید دونه 100 تومن باشه، شاید دونه 200 تومن باشه، شاید دونه 300 تومن، شاید دونه 80,000 تومن، فرقی نداره. این میله ارت هستش و برای شما فقط یک کمک شایانی که به شما میکنه ابعاد چیزا بهتر چیز میکنه. حالا دوستان اینجا وقتی لوکیشن رو به شما داد، شما خیلی جلو هستید از کار، هم حجم خاک برداریتون کمتر میشه. شما در یک ابعاد 2.5 در 1.5 شما باید خاک برداری کنید. شما اینو تقسیم بر متر مکعب کنید، ببینید چقدر وقت میگیره، چقدر انرژی میگیره، چقدر و هزینه و وقتی و چیز به جا میذاره. در صورتی که شما وقتی روی یکی از اینا متمرکز بشید، خب همونجا را 30-40 سال عقب نشینی میکنید، شروع به رفتن به جلو میکنید، از یک
شدیدتر بیشترین حجم خاک برداری متر مکعبی هم خودتون رو خلاص میکنید و راحت و پاکیزه خیلی تر و تمیز به اشیاء زیر دست پیدا میکنید. دوستان در ادامه با ما باشید. همراهان گلم، ببین دازینگ نسبت به دستگاه های بازاری بسیار بسیار متفاوته. دنیای پیچیده از فرمول های چه شناخته چه ناشناخته پشت این قایم شده و باید کشف کنی و رو راست و با صداقت در اختیار دیگران بذاری. کسی هم که صاف و صادق باشه از طریق کیهان هستی، از طریق انرژی تاریک قطعا بهش کمک میشه و اصلا خودش هم باور نمیکنه چطوری این همه موفقیت شامل حالش شده. دوستان صداقت رمز موفقیت هستش و اینکه هوای همدیگه رو داشتن. ببین من میتونم بگم به ازای هر دو فرمولی که در اختیار دوستان میذارم x تومن آقا واریز کنید. اصلا من با قدرت دازین و با قدرت کیهان هستی و انرژی تاریک به همه چیز رسیدم. دوستان عزیزم شب وقتی نگاه به عظمت کیهان هستی میکنی میبینی یه ذرات روشنی توی انرژی تاریک گمن. ما کیم روی این کره خاکی که بخوایم حالا غرور یا ادعا داشته باشیم؟ صداقت و اینی که هوای همدیگه رو داشته باشید تا پله های ترقی خودت اتوماتیک تیک. ما این همه سختی کشیدیم میتونیم بهره برداری های بسیار مفتزانی، ولی اصلا برای من یه ایرانی یه بختیاری زشت بخوام مثلا بیام آقا بگم x تومن واریز کن تا من بیام 4 تا فرمول بهت نشون بدم. من با کمک خود اول کیهان هستی، انرژی بزرگ تاریک کیهان هستی هم مثلا در خودش جای داده، در این حد بهتون بگم، و قدرت پشتکار خودم و این قدرت ناشناخته دازینگ به همه چیز رسیدن و درک کردن جز صداقت چیزی هم آدم به سر منزل مقصود نمیرسونه. دوستان خواهش میکنم هرچی هم بلدید در اختیار همدیگه قرار بدید، شاید گری از کار دوستی وابش. دوستان عزیز مبحثی که اینجا یادم اومد بهتون بگم، چون یکی مبحث چاه هست که حتما باید در موردش دقیق توضیح. بارهایی که درون چاه ها چیزن نگهداری میشن، اکثر چاه ها دیوارهاشون سنگ چینه، یعنی کنان با ظرافت. ببین دارم چی میگم. چاه من باز کردم 3 متر خاک روش بوده، وقتی با لودر خاک ها را کنار زدم چاه کامل اومده بیرون. مهمترین معمار امروز، این همه علم پیشرفت کرده، این همه تکنولوژی پیشرفت کرده، خب باید یک زاویه‌ای باشه تا شما بتونید 2 سنگ زاویه دار به هم بخورونید که اینا قفل بشن رو هم. با سنگ رودخونه‌ای گرد، دوست عزیزم گرد بیزی، دیوار این چاه را طوری فرشش کردن که اصلا یک مو نمیتونی، یک سوزن نمیشه فرو کنی بین درزا. اصلا چطوری با چه علمی؟ آخه این علم باستان چی بوده؟ چطور تونسته این تکنولوژی رو پیاده کنه؟ بابا با سنگ رودخونه بدون هیچ ملاطی، بدون هیچ مواد نگهدارنده، سنگا طوری روی فرمول ریاضی با هم قفل شده بودن که این دیوار ریزش نکنه. و اشیاء باستانی هم در چنین جاهایی، چه در درون دیواره چه در درون کف چاه و جا هست که تکنیکی هم باید خدمتتون عرض کنم. یک اجمالی گذاری زدم رو این که براتون چیزهایی داریم که در آینده یواش یواش خدمتتون عرض کنم. حتی اشاره کردم تکنیک میلیارد دلاری، میلیون دلاری، میلیارد دلاری. این تکنیک ها چی هستن؟ اصلا کسی تو ذهن کسی نیست که بخواد یک جمله در موردش بگه. دوست عزیز من این یه مطلب دیگری هم اینا رو دارم توضیح میدم که آمادگی داشته باشیم با چه چیزایی ما میخوایم مواجه بشیم. باید ببینی تا باورت کن. یه چیز دیگه، شب هنگام رفتی جایی، این دستگاه دازینگ هم چشم شماست هم رادار، مثل که شما از طریق ماهواره ها داری رصد میشی. در این حد بگم چقدر دقیقه. شما میبینی در یک مکانی هستی، زدی و سرعت بسیار واگرا شدید، چیزی نداد یا چیزی داد. میبینی یه جا دیگه سرعت واگرا همون محیطه، میبینی سرعت واگرا کمتره. تو مطمئن باش یه دره‌ای جلوت شده، نیفتی توش. یک رودخونه عمیقیه، نیفتی توش. چون این اختلاف ارتفاع دازینگ به
بهترین نحو در اختیار دازور میذاره. شب نمیشه روشنایی استفاده کرد، شاید مناسب نباشه، نباید خلاصه کسی جناب عالیا ببینه، منو ببینه. خب دستگاه که میزنی، این میخوام بگم چقدر قدرت داره، این یکی از قدرتاشه که به شما میگم آقا شب به این زاویه شما زدین و اینجا همه جا سرعت برگشت سریع بود، حالا اینجا زدی و دیدی سرعت یکم کنتر از اون حالت عادیشه. شما مواظب باش حین این که داری راه میری نیافتی توی دره‌ای، نیافتی توی یک رودخونه عمودی شکلی. حتی دازینگ باهات صحبت میکنه، آمار بهت میده که دوست عزیز من این مسیر دلیلش، خب شما به نظرت میان میگی این خود دشته، آقا این دشت، حالا من ممکنه یک دیواره عمودی رودخونه 40-50 متری باشه که مرگباره، بیفتی بری پایین. دستگاه بهت آمار میده، وقتی میگم با داره صحبت میکنه، وقتی میگم با چشمات داری کل حرکات ها میبینی. دوست عزیز من به اینا دقت کن، حتی تو دل تاریکی شب مثل یک GPS تمام امکانات در اختیار شما میذاره و شما راحت میتونی حتی از خطرات هم متوجه بشی. سرعت داشتی خیلی سریع برگشت، میدونی یه راست و ادامه داره. سرعت بود آقا آروم برگشت، ولی همون محیطی جهت خلافی. خب مطمئن باش یه دره‌ای رو به روته یا یک شیب بسیار تند، حالا رودخونه‌ای با دیواری طولی بلند. خب دستگاه رو این واکنش چون کف هم داره رد میزنه، این سطح براش یک دسته، یه لحظه که اونجا میخوره رو سرعت واکنشش تاثیر میذاره. اینجاست که جناب عالی باید دقت کنی که ببینید چه خدمت‌های بزرگی دازینگ بهتون میکنه و شما را در چه حدی مثلا راهنمایی بهتون میده. حالا ما امروز اومدیم صحبت روی نقاط کردیم، پرچم گذاری کردیم که شما خیلی چیزا را متوجه بشید. دوستان در هر محیط، دازورها اکثرا در محیطای ناشناخته میرن. من خودمو میگم، شب میرم تو ماشین پیاده میشم، نمیدونم مثلا این محیط کجاست، کدوم استانه، اصلا آقا منم بردن تو استان ایکس ولم کردن، آقا اینجا رو بزن. من آگاهی ندارم 500 متر 1 کیلومتر جلوم چه خبره، ولی من با توجه به قدرت دستگاه متوجه میشم. شاید خود همونام که ساکن اون منطقه ندونن، ولی من با توجه به سرعت برخورد و واکنش آنتنا متوجه میشن که این سمتی که دوستان داریم حرکت میکنین خواهشاً احتیاط کنین، ممکنه پرتگاهی باشه، ممکنه دره‌ای باشه، سقوط نکنیم. دوستان شوخی نیست. اصلا دستگاهی که داره عملا با چشم شما همه چیزشو میبینید، همه چیز چشمی به شما ارائه میده، شما میتونید با کدوم مارک تو جهان مقایسش کنید. اصلا چه مارکی تو جهان وجود داره پهنه به این گستردگی؟ الان رودخونه تاما قطعا 1 کیلومتر ما با رودخونه دائم فاصله داریم. حد حریم درختایی هستن که تو دامنه رشته کوه هستن. 1 کیلومتر ما اینجا که بزنیم تا اونجا رو میگیره. دوست از کدوم دستگاه هستش که شما رو بخواد به چنین موفقیتی برسونه، یعنی همه اطلاعات در اختیار شما بذاره. دوستان عزیز خواهش میکنم به کوچکترین واکنشی که آنتنا میدن توجه کنید. یک رمزی، یک رازی پشتش نهفته است، اون باید هم یاد بگیری، هم کشفش کنی و هم با صداقت در اختیار دیگران بذاری. این قدرت جسارت داشته باش که بخشنده باشی و بتونی از انرژی تاریکی که آن هستی طلب بالاترین امکانات کنی و در این کره خاکی ریزی که اندازه حتی یه دونه خشخاش هم نیست و غروری وجود نداره. دوست من خاکی باش، لذت ببر، قدرتی داری، چیزی داری با مردم تقسیم کن عزیزم، علمی داری با دیگران تقسیم کن تا لذتشو ببری. مردم با گیرن، گرفتارن، حداقل 1 نفر، 10 نفر، 100 نفر، 1000 مشکلشون حل بشه، اصلا خودش کلی انرژی مثبت به زندگیت سرازیر میکنه. دوستان عزیز در ادامه با ما باشید. همراهان گلم، ببین ما رفتیم رو بحث اصلی کار امروزمون. ما علامت گذاریامون تکمیل شد. قبل از این علامت گذاریام دوستان اینا را که من میگم واقعا خواهش میکنم انجام بدید. ببین 3 مترم از خود دیواره نقطه بازم 1 2 3 مترم رد میشی با تک آنتن همینطوری روی یک دایره دور حول نقطت میچرخی، روی مثل پرگار که وسطش مرکز لبه کار لبه لوکیشنت قرار بگیره و شما 3 متر ازش فاصله میگیرید و این تو هر نقطه زنی
این کار را حتما انجام بدید. ببینید دوست عزیز من، چپ دستی اگر راست دستی از طرف اینطوری حرکت میکنی دیگه، رو به چپ دستی برعکس که بتونی. این هم تکنیکی که دوستان چپ دست راست دست بدونن. سمتری که از لبه کارت خارج میشی و اندازه میگیری، آقا این لبه لوکیشن کارمون این لبهشه، پرچمان لبه پایینه. خب یکی از این لبه، حالا 1 2 3 من سمتری قرار میگیرم. اگه راست دستم رو به برعکس عقربه ساعت شروع میکنم به تاب خوردن دور نقطم و میگیرم. اگه چپ دستم هم برعکسش میشم، هم چیز عقربه های ساعت برمیادم. باید این دایره کامل بشه، یعنی باید شما از نقطه استارتی که زدید در سمتری و تک آنتن، یکی آنتن جمع میکنید با تک آنتن دست راست یا چپ، حالا چه راست دستی چه چپ دست فرقی نداره، شروع به حرکت میکنی، باید دور تا دور این محدوده را بدون هیچ گونه خللی، بدون اینکه دستگاه یه ذره باز یا بسته بشه، بدون اینکه دستگاه بخواد کوچکترین چالی، باید این حرکت مدام و مستمر باشه. از نقطه اول که شروع کردی دایره وار عین پرگار باید برگردی بیای سر نقطت و هم کماکان آنتن روی محدوده قفل کنه، یعنی اصلا ول نکنه، یعنی همینطور که شما میچرخه همینطور با شما دور تا دور محدوده رو بچرخه و محدوده رو به شما بده. دوستان این همه تکنیکی که ما میگیم میکسی از تکنیک های دازینگ، اصلا سیستم دازینگ ملغمه ای از چند تکنیکه، ولی تکنیک های ریزی هستن، نیاز به دقت داره. شما دوستان تو کانالاشون میگن دوست از آقا من دارم روی دیوار راه میرم، یا میبینید دستگاه خود آنتن یه جهت دیگه میره یه جا، خود دوست از حتما اونجا ریزش کرده، یا اصلا اونجا یه محدوده است که اصلا شاید یک دری باشه که الان دره بین دو تا دیوار فاصله است، اینجا یه شکی به خود دستگاه وارد میشه، بعد دوباره مسیر رو میده. دستگاه با شما حرف میزنه، دستگاه همه چیزا به چشمان شما داره ارائه میده، نه به گوش شما مثل سیستم های بازاری همه چی وارد سیستم بیرانی تو میگه ببین این اینطوره، ببین این سیستم، ببین همه چیزا با دیدن به شما ثابت میکنه. دوستان عزیز، نکات کلیدی امروز امیدوارم گرفته باشین و در ادامه این تکنیک هایی که من امروز روی پرچما به شما نشون دادم، میلیون دلاری، تکنیک میلیارد دلاری هم میگم که باعث تعجب و تحیر کل جهان دازینگ بشه. من دارم بدون 0.01% خطا دازینگ رو تدریس میکنم، مجانی، و خیلی هم مفتخرم، افتخار میکنم در خدمت دوستان کانال هستم و کل دوستان همه 99.5% دوستانی که به ما مثبت میگن در خدمتشونیم. دوستانی هم که انتقادی چیزی هم دارن اونا هم بر دیده منت، ولی اگر کسی هم بخواد منفی فکر کنه، اون منفی اصلا جاش تو گروه نیست و باید از کانال حذف بشه. ما در خدمت تک تک دوستان هستیم با قدرتمندترین تکنیک های دازینگ. مانا و پایدار باشید دوستان من، تا پارت بعد با تکنیک های ویژه عزیزان.